خوشحالیم که خداوند باز هم فیض بخشید تا یک هفته دیگر رو بتونیم از این طریق با هم دیگه باشیم، خداوند رو بپرستیم و از کلام او برکت بگیریم. منم سلام میکنم خدمت شما. خیلی خوشحالم دوباره با این جمع خداوند رو پرستش میکنیم و خدا رو شکر یک مزمور از ستایش های خداوند رو با هم دیگه میخونیم. خداوند شبان من است، محتاج به هیچ چیز نخواهم بود. در چراگاه‌های سرسبز مرا میخواباند، نزد آب‌های آرام بخش رهبریم میکند. جان مرا تازه میسازد و به خاطر نام خیش به راه‌های درست هدایتم میفرماید. حتی اگر از تاریک‌ترین وادی نیز بگذرم، از بدی نخواهم ترسید، زیرا تو با منی. عصا و چوب دستی تو قوت قلبم میبخشد. سفره‌ای برای من در برابر دیدگان دشمنانم میگسترانی. سرم را به روغن تطحین میکنی و پیاله‌ام را لبریز میسازی. همانا نیکویی و محبت تمام روزهای زندگیم در پی من خواهد بود و سالیان دراز در خانه خداوند ساکن خواهم بود. آمین. چه باشد مرتعهای سبز یا نهرهای آرام، دانم شبانه جانم با من است. گرچه به کوها برسم، وادیهای تاریک، چه غم شبان جانم با من است. شبان جانم مطیع تو مانم، هر جا مرا خوانی می آیم. مطیع تو هم صدایت گوش گیرم، هر جا مرا خوانی می آیم. چه باشد مرتعهای سبز یا نهرهای آرام، دانم شبان جانم با من است. گرچه به کوها برسم، وادیهای تاریک، چه غم شبان جانم با من است. شبان جانم، شبان جانم، مطیع تو مانم، هر جا مرا خوانی می آیم. مطیع تو هم صدایت گوش گیرم، هر جا مرا خوانی می آیم. چه باشد مرتعهای سبز یا نهرهای آرام، دانم شبان جانم با من است. گرچه به کوها برسم، وادیهای تاریک، چه غم شبان جانم با من است. خداوند تو رو شکر میکنیم که چه باشد مرتعهای سبز یا نهرهای آرامی، خداوند تو ما یک چیز را میدانیم که در هر وضعی که باشیم، شبان جان ما خداوند تو همراه ما هستی. تو رو شکر میکنیم که تو ما رو به بوستانهای سرسبز میبری. خداوند هر جایی که خداوند در آغوش تو باشیم، در آرامی و امنیت تو باشیم، خداوند جز عشق تو هیچ عشقی خداوند مانا نیست. تنها این محبت توست ای خداوند، این مهر توست که میماند. تنها خداوند نگاه پدرانه تو بر روی ما، بر زندگی ما ای خداوند، چشمان توی خداوند همیشه به روی ما پر از محبت هستی خداوند.
تو رو شکر میکنیم ای خداوند، تویی که ذات محبت هستی، تویی که بی نظیر و بی همتا هستی. خداوند در هر شرایطی که هستیم امروز به حضور تو میاییم و اعلام میکنیم ای خداوند با ایمان که تنها تو میتونی خداوند ما رو احیا کنی. پدر من به حضورت با اشک و درد آمدم، میدانم هست آغوش تو شفای قلب و افکارم، شفای قلب و افکارم. در تو امنیت دارم من ای پدرم، ای ملجایم، دل شکسته آمدم، مرهم باشی بر زخمایم، مرهم باشی بر زخمایم. جز تو هیچ عشقی مانا نیست، تنها مهر تو جاودان است، تنها چشمان تو سویم همیشه باز و خندان است. جز تو هیچ عشقی مانا نیست، تنها مهر تو جاودان است، تنها چشمان تو سویم همیشه باز و خندان است. تنها سرانگشتان تو ای پدر آسمانی، قوت میبخشد به جانم، فقط تویی که میمانی، فقط تویی که میمانی. جز تو هیچ عشقی مانا نیست، تنها مهر تو جاودان است، تنها چشمان تو سویم همیشه باز و خندان است. جز تو هیچ عشقی مانا نیست، تنها مهر تو جاودان است، تنها چشمان تو سویم همیشه باز و خندان است. عظیم است نام تو عیسی، جلال بر نام تو عیسی. قدرت از آن توست خدا، قدرت از آن تو عیسی. ستاییم نام قدوست، ستاییم نام قدوست عیسی. عظیم است، عظیم است نام تو عیسی، جلال بر نام تو عیسی. قدرت از آن تو عیسی. ستاییم نام قدوس عزیز. هاللویا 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 هاللویا. ستاییم نام قدوس عزیز.
تو امید ما هست، پناه ما، تو پناه، تو نجات ما خداوند، تو نجات ما هستی عیسی، تو امید ما هستی، تو امید ما هست، پناه ما، تو پناه ما هست، نجات ما، ای عیسی، عیسی تو امید ما هستی، تو امید ما هستی، تو پناه ما هستی، تو نجات ما هستی عیسی، تو امید ما هستی، تو پناه ما هستی، تو نجات ما هستی عیسی. هللویا، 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 ستاییم نام قدوست عیسی. هللویا، شکر بر این نام بی‌نظیر و بی‌مانند خداوند ما عیسی مسیح. می‌خوایم که با یک سرود شاد پرستشمون رو تمام کنیم. در اینجا ما داریم که در آسمان پرستش اتمام ناپذیر، ولی با شادی نام پرجلال عیسی رو بیایید به هم دیگه بپرستیم با قوت. هللویا. نام عیسی پرجلال و زیبا، نام عیسی صخره پابرجا، نام عیسی تاج و فخر ما در این دنیا، نام عیسی تنها ملجای ما، نام عیسی قلعه امن ما، نام عیسی لایق حمد و پرستش ها، نام عیسی نجات داده ما را، نام عیسی ساکن در قلب ما، نام عیسی حامی و رهبر و شاه ما، نام عیسی چیره بر هر گناه، نام عیسی پاره کرد زنجیرها، نام عیسی غالب بر هر شرم و هر خطا، نام عیسی برتر از هر نامی، نام عیسی سرور ما ستاییم نامش را، نام عیسی دیروز امروز تا ابد همان است، نام عیسی آزادیم در نام عجیب او، نام عیسی، نام عیسی پرجلال و زیبا، نام عیسی صخره پابرجا، نام عیسی تاج و فخر ما در این دنیا، نام عیسی تنها ملجای ما، نام عیسی قلعه امن ما، نام عیسی لایق حمد و پرستش ها. شکر بر نام عیسی مسیح. خداوند به همگی شما برکت بده.